سلام، من پوریام. اینجا چنل آیارتیچ، همونطور که از تایتل و کاور ویدیو مشخص بود میخوایم اکانت ویندسکرایب بزنیم. توضیح زیادی نمیدم، فقط چند ثانیه وقتتون رو میگیرم که یه سری چیزای مقدماتیشو بگم. ویندسکرایب این سیت فرمیه و تمامی پلتفرم‌ها، تلویزیون، کامپیوتر، هر چیزی موجوده و خب اکانت زنیش خیلی راحته. فقط کافیه ویدیو رو اگه یه بار ببینی میفهمی، ولی خب اگه نفهمیدی دو بار ببین حتما میفهمی. اگه مشکل بود توی کامنت یوتیوب و تلگرام بهم بگو، حتما پاسخگو هستم. و اینکه برای برداشتن لینک یا هر چیزی که میتون میگم وارد چنل تلگرامی ما با آدرس آیار تیچ بشید که این چنل دیگه. خب حتما توش جوین برید، چنل سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن، 5 تا قلب قرمز توی کامنت ها برام بذار و چنل رو سابسکرایب کن. امیدوارم لذت ببری، به کارت بیاد و استفاده کنی. بریم سراغ آموزش. خب برای حالا راحتی شما توی دیسکریپشن هم واسه سری چیزا تهیه شده به اسم تایمراش که توی هر کدوم از این تایمر رو بزنید وارد همون قسمت از ویدیو میشید که میتونید برید همون قسمت رو ببینید. بقیه قسمت هم دوست داشتید نبینید وقتی تلف نمیشید. توی برای برداشتن اون لینک هایی که بهتون میگم میتونید وارد چنل تلگرامی ما واسه آیران تیچ بشید. لطفا کنید چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و پیج فالو و توی چنل تلگرام ما جوین برید. خب وارد لینک اول میشیم. برای گرفتن اکانت ویندسکرایب روی نقطه ضرب کلیک میکنید و حتما فیلتر شکنتون هم روشن بشه. تا بیاد بالا ما نیازمند ایمیلیم که من از فیک میل استفاده میکنم. اگه بلنسی از فیک میل استفاده کنی یا ویدیو هم بشین بالا دسترس برات میاد، میتونید برید ببینید. خب اینجا میتونید زبانتون رو نمیتونید تست تغییر بدید. میگه کار ماشین رو نشون بده که خب من ماشین رو براش تیک میزنم. و بعد از اینکه دیگه چیزی توی تصویر ندید که با این بالا همخوانی داشته باشه روی ورفای کلیک کنید. خب من ویدیو رو نگه میدارم، تست رو رد میکنم. خب اینجا خب اون گت ایمیل رو میزنید، وارد این صفحه میشید، ایمیل رو کپی کنید همین الان داشته باشید. خب بریم دوباره وارد این صفحه. بعد از اینکه اون دکمه ضرب زدید وارد این صفحه میشید. روی این I don't use Facebook, Twitter or link download نمیدونم چی روی این بزنید و بعدش وارد این صفحه میشید. اینجا به شما البته هیچی نداره، به صورت پیش‌فرض این مدلیه که من خب چون قبلا اکانت گرفتم ازش برام ایمیل بود. خب اینجا این ایمیلی که گرفتید رو وارد میکنید. بقیه شما اینو هم تنظیم کنید. این تیکار بزنید، اینجا جنسیتتون رو انتخاب کنید، اگر هم نمیخواید روی آدر بزنید و اینجا هم سعی کنید بزنید همین بود. خب با فیلتر شکن روشن باید وارد این بخش رو بشید. گفتم سعی کنید اینترنتتون مثل اینترنت من که الان قطع شده قطع نشه که VPNتون هم نپره. خب من ویدیو رو پاز میزنم تا اینترنت وصل بشه، بعد میریم سراغ ادامه آموزش. خب اینترنت خودش وصل شد و خب امیدوارم نپره دوباره. فیلتر شکنتون دوباره روشن کنید. اینجا اون تیک رو که بزنید از شما یه تست میگیره و خب میتونید اینجا زبانتون رو پرشن انتخاب کنید، یعنی فارسی باشه که الان داره من میگه کار. خب بعد روی ورفای میزنید دو مرحله این تایید. اینجا روی get it to me now بزنید و صبر بکنید تا به صفحه. خب اینجا اون کد رو داده دیگه، با صفحه کاری نداریم. وارد این لینک دومی که بهتون میدم میشید. اینجا بعد یه یوزرنیم برای خودتون انتخاب کنید که من این یوزرنیم رو در نظر میگیرم. یه پسورد برای انتخاب کنید که من پسورد رو میذارم. خب پسوردتون باید متشکل از حروف بزرگ و کوچیک باشه و اعداد البته. خب ببینید زد پردی بود. خب اینجا یه ایمیل میخواد از ما از همین ایمیل استفاده میکنیم. پیست
و خب اینجا کریت اکانت رو میزنید. اگه یه چیز مشکل داشته باشه این کادر اینجا یه کادر قرمز تشکیل میشد بهتون میگه. خیلی هم عالی. خب اینجا ما 2 گیگ اینترنت یعنی یه اکانت 2 گیگه. اگه ایمیل رو تایید کنیم 10 گیگ میشه. خب وارد بخش ایمیل میشیم یا رفرش کنید اگه نیومده باشه. اونجا ویندسکرایب رو انتخاب میکنید، برای کانفرم ایمیل میزنیم. خیلی شیک و مجلسی your email confirmed. خب ایمیلمون تایید شد. چی میگی؟ یه صفحه رفرش کنید 10 گیگ رو ما داده. خب اینجا روی این کلیم میزنید، وارد همین سایت میشید، دوباره این چیز رو کپی میکنید، اینجا پیستش میکنید، برای کلیم میزنید. خب 20 گیگ خیلی ایزی و راحت یه اکانت 20 گیگ هر ماه 20 گیگ رایگان به شما میده و راحتی کار خودتون هم شده. سعی کنید چند تا اکانت بسازید که خیلی راحت بتونید استفاده کنید. خب اینجا حالا باید دانلودش کنیم. چیکار میکنیم؟ از همینجا میتونید دانلود کنید. من میخوام از سایت خودش دانلود کنم، یعنی از صفحه اصلی. خب این صفحه اصلی ویندسکرایب windescribe.com. اینجا دانلود میزنید، روی این دانلود میزنید، فرقی نداره. صبر کنیم تا بالا بیاد. خب اینجا بالا اومده، میتونید روی این ویندوز بزنید، روی کروم یا همین پایین انتخاب کنید که کجا باشه. بعد حالا یه 19 مگابایت شما باید دانلود کنید خود برنامه رو، که من این کار انجام نمیدم چون دانلود کردم از قبل. بعضی که انتخاب کردید فایل رو بعد از دانلود روی اینستال میزنید و صبر میکنید تا نصب بشه. این صفحه رو نبندید، بهش احتیاج داریم. خب تا این نصب میشه اگر هنوز ویدیو رو لایک نکردید، چنل سابسکرایب نکردید، حتما این کارو بکن. 5 تا قلب قرمزم برام توی کامنت ها بذار تا هم به من انرژی بدی، هم بدونم بازخورد نسبت به این ویدیو مثبت. خب بعد از اینکه نصب شد صبر می‌کنیم تا بالا بیاد. روی لاگین میزنید و اینجا یوزرنیم و پسوردتون رو وارد کنید. یوزرنیم ما اینجا نوشته شده، میتونید همین رو کپی کنید یا میتونید دستی وارد کنید، فرقی نداره. دستی وارد کنم. تیچ بذار و هم میگه پسوردتون رو وارد کنید که پسورد رو روی این نکته میزنی. خیلی ایزی اکانت ساخته شد. خب اینجا فیلمش همونطور که میبینی 20 گیگ ماهانه هر ماه شارژ خواهد شد. و الان حالا من این وی پی ان رو قطع کنم، روشن کنیم ببینیم کانکت میشه یا خیلی. ببندم اکسپرس وی پی ان. اینجا میتونید لوکیشن ها رو انتخاب کنید. الان دیگه میتونید از لوکیشن پولی ها هم استفاده کنید. اگه از اکسپرس وی پی ان استفاده میکنید، حالا من خودم استفاده نمیکنم از ویندسکرایب، اکسپرس وی پی ان برای اندروید خیلی بهتره، ولی خب اگه دوست داشتید میتونید از اینا استفاده کنید. سرعت کانکت شدنش بد نیست معمولا، ولی خب الان نمیدونم خاطر کندی اینترنت یا چیز دیگه که کانکت نمیشه. صبر میکنیم همچنان. خب همونطور که میبینید کانکت شد خیلی راحت و ایزی. حالا من سرعت اینترنت هم یکم مشکل داره، به خاطر همین اذیت می‌کنم. پینگ شما سینم که میگه 20 گیگ خیلی شیک استفاده میکنید. خب من این رو میبندم. اگر شما یک اکانت 20 گیگ اکسپرس وی پی ان دارید، ویندسکرایب داره، روز میخوام از بس گفتم اکسپرس وی پی ان دیگه این تو دهنم مونده اصلا داستان داریم. خب خیلی راحت و شیک شما الان تونستید اکانت خودتون رو بسازید و امیدوارم لذت برده باشید و استفاده کنید و به کارتون بیاد. حتما تو چنل تلگرام ما جوین بدید، چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، پیج اینستاگرام ما رو فالو کنید. هر گونه اخبار و چیزی در زمینه تکنولوژی باشه حتما براتون میذاریم.
هر چیز رایگانی مثل همین چیزا هم باشه براتون خواهیم دادش. باز هم میگم چند تا اکانت براتون میسازم میذارم که بتونید خیلی راحت استفاده کنید، مشکلی براتون به وجود نیاد اگه ندارید اکانت رو و بعد از تموم شدن این دوره دارید ویدیو رو میبینید براتون میذارم که اگه مشکلی داشت استفاده کنید و لذت ببرید. تا ویدیوهای دیگر امیدوارم روزهای خوبی سپری کنید، هرچند ویدیو بعدی احتمالاً فردای همین روز چند ساعت بعد از همین ویدیو براتون میذارم. دوستتون دارم، حمایت کنید، 5 تا قلب قرمز تو کامنت هایتون نره و این ویدیوهایی هم که الان براتون میاد روی صفحه رو حتما ببینید چون فوق است و از دستشون نرید. روزگار بر شما خوش.